در این برنامه به این میپردازیم که وقتی میخوایم یه سهام رو بخریم به چه چیزهایی باید توجه کنیم. من دیدم دوستان برام یه تیکرای فرستادن از سهمایی که برام عجیبه که چرا وارد چنین سهامهایی میشن، چرا چنین سهامهایی رو میخرن. با یک بررسی 3 دقیقه 4 دقیقه خیلی راحت میشه فهمید که این سهامهایی نیست که باید خرید، باید ازشون فرار کرد. این رو بهتون میگم که چطور خودتون بتونید این کار رو انجام بدید و حداقل قبل از خرید یه تحقیق 2-3 دقیقه‌ای میتونه سرمایه شما رو نجات بده و در انتخاب سهام مناسب کمکتون کنه. در این برنامه در مورد یافتن سهم‌ها که چطوری سهم‌ها رو پیدا کنید، در مورد اینکه نمودارهاشو چطوری بخونید، چه اعدادی ضروریه که بدونید. این اعداد رو الکی روی جدول و اینا نذاشتن، باید اون رو بدونید که به چه دردی میخوره و یه چک لیست که آخر سر یه چک لیست بزنید ببینید که چی به چیه. جزئیات این برنامه میشه در واقع مراحلی که با هم پیش میریم سراغ یاهو فایننس، سایتی که رایگانه و خیلی راحت میتونید از طریق اون همه سهم‌ها رو ببینید. هر بروکر اینا رو بهتون اطلاع میده، بعضیاشون پیچیدگی‌های خاصی داره ولی ساده ترینش یاهو فایننس. من یاهو فایننس رو اینجا براتون باز میکنم. وقتی وارد یاهو فایننس میشیم با یه چنین صفحه‌ای روبرو میشیم که در این میشه گفت بهترین اطلاعات رو رایگان به شما میده. خیلی از این اطلاعات رو سایت‌های مختلف میان دسته‌بندی میکنن و با هزینه‌های اشتراک و غیره به شما ارائه میکنن. بخش‌های مختلفی داره اینجا. خب نمودار و اسم کمپانی رو میتونید ببینید. اینور خب زده که چه استاک‌هایی الان ترنده و خیلی روشون دارن خرید و فروش انجام میدن. حتی میتونید پورتفولیوی خودتون رو وصل کنید تو این بخش که بتونید اونجا ببینید همه رو. این چیزهایی که الان من دیدم تاپ گینر، چیزهایی که بیشترین سود رو داشتند در طی همین روز، روزانه اینا رو آپدیت میکنه که مثلا یه استاکی به اسم TEM امروز 29% سود داشته، رفته بالاتر. چه استاکهایی قیمتشون رو از دست دادند که تاپ لوزرها هستن، مثلا SMMT امروز 24%، نزدیک 25% سقوط داشته. most active استاک هایی که بیشتر اکتیو بوده، یعنی خیلی روشون خرید و فروش انجام شده، که اینتل این روزها و نوکیا و انویدیا که همیشه جزء این و سوفای که این هم میتونید اینجا ببینید. پایین هم اتفاقات اکونومیکی که هست، اقتصادی که هست، اینجا اطلاعاتش رو بهتون میده. ارنینگ ها که سودهای چه سهمی چه موقع ارنینگش اعلام میشه اینا هست. مثلا اینجا زده پلانتیر 4 می سودش رو اعلام کنه، نتایج 3 ماهش رو اعلام میکنه. خب این کلیه. بریم سراغ این که میخوایم یه استاک رو بررسی کنیم. هر استاکی یک تیکر یا سمبل داره، سیمبل یا سمبل، که ما میتونیم با سرچ کردن اون تو این جدول بریم ویژگی های اون استاک رو ببینیم. ساده ترینش مثلا اپل رو من میزنم. اگر تیکرش هم بلد نیستید اسم کمپانی رو بزنید تیکرش میاد. مثلا اپل به صورت AAPL نوشته میشه. خب به این ترتیب اطلاعات این استاک برامون میاد. چه چیزهایی رو باید مد نظر قرار بدیم؟ استاک قیمتش، حرکت های روزانش، افترارز و غیره، اینا اینجا هست. اما چیزی که برای ما مهمه به عنوان کسی که میخوایم لانگ ترم روی این استاک خرید کنیم، این نمودار روی یک روز باز میشه. وقتی که بزنید روی یک روز رو بهتون میده. ما میتونیم نمودارهای 1 ساله و 5 ساله. بهترین معیار برای ما نمودار 5 ساله است. میخوایم لانگ ترم ببینیم که به کجا میره این استاک. وقتی که باز کردید یه نمودار رو خب دیگه کامل میشدید. میتونید ببینید که از چپ به راست این نمودار در حال افزایشه. یعنی این نشون میده که استاک روند افزایشی داشته و خیلی خوب حرکت کرده. شاید بگید که خب همشون اینجورن. نه، مثلا استاک های مختلفی هستن. مثلا من یه استاک به اسم فوبو، این یه مدت ترند بود، خیلی روش ترید انجام شد، اینو میزنم براتون. بریم 5 سالش رو ببینیم، مثلا یه همچین حالتی. خب $400 هم بوده، حساب کنید الان $13. پس این 5 ساله فوبو رو که دیدید نرید سراغش.
چند تا استاک برای من فرستادید شبیه همین بود که نظر منو پرسیده بودید. میخوام خودتون بتونید راحت تحلیل کنید. خیلی ساده دارم توضیح میدم، خیلی ساده است، یعنی اصلا به چیزای کارشناسی یا آموزش‌های قبلی خیلی زیادی نیاز نداره. برمیگردم اپل. خب پس این 5 ساله رو که اینطوری بررسی میکنیم. نکته دوم، روی این نمودار چیزی که بهتر مد نظر قرار بگیرید، خب هر استاکی بالا پایین زیاد داره تو این مسیرش. خب اینجا اومده پایین، اینجا اومده پایین، اینجا رفته بالا. مهم اینه که ببینید هر وقت پایین اومده آیا تونسته جبران کنه یا نه. این تونسته جبران کنه، بالاتر رفته. اینجا اومده پایین، تونسته جبران کنه، بالاتر رفته و الی آخر. پس دومین مسئله بعد از اینکه 5 ساله شو دیدیم رو به بالاست، اینه که این در طی این مدت بالا پایین شدن ها که هست، باید ببینیم که این پایین اومدن ها جبران کرده یا نه. این هم دومین مورد. این دوتا رو که تو چک لیستتون با چک بزنید که خب این دوتا رو پیدا کردید. اینجا بریم پایین تر. توی جدولی که اینجا هست برای ما یه سری اعداد نوشته که این اعداد هم برای ما مهمه. اولین عددی که اینجا باید ببینید عدد مارکت کپ بهش میگن. خب این مارکت کپ خیلی مهمه. چرا مهمه؟ چون نشون میده که خب کمپانی قویه دیگه، کمپانی که خیلی بزرگ، قویه و اگر بالای 10 میلیارد باشه این مارکت کپ، شما میتونید اطمینان بیشتری بهش داشته باشید. بریم یه استاک دیگر رو که یکی از دوستان برام فرستاده بود، بذارید از مثالهایی که خود دوستان پرسیده بودن براتون بگم. مثلا یکی از دوستان اینو پرسیده بود، SIDU. خب چی نوشته؟ اسپیس. این روزا خیلی بحث اسپیس داغه، میگن که اسپیس ها خیلی جهش خواهند کرد و تبلیغات زیادی رو میبینید دیگه تو یوتیوب و همه جا پره که همه میرن سراغ استاک هایی که در مورد اسپیس و فضاست. بریم سراغ این. مثلا میگم اینو یکی از دوستان برامون فرستاده. همین چند تا عامل رو با هم اینجا ببینیم. بریم برای 5 سالش اتفاقی که افتاده. خب خودمون میتونیم ببینیم که آها نه، یه خبرایی، این اصلا مرده این استاک. میتونه در آینده خودش رو پیدا کنه یا نه؟ طی 5 سال که نتونسته. بعد دومین عامل اومده پایین، تونسته جبران کنه؟ نه، نتونسته جبران کنه، همون پایین مونده. مارکت کپش هم بریم ببینیم 273 میلیونه. یعنی چند تا کمپانی عمده که سهام های اینو دارن میتونن یه روز تصمیم بگیرن که همه رو بریزن تو بازار، میتونن یه روز جمع کنن و بازی میکنن با این استاک. بازیش رو بهتون نشون بدم. اینجا نزدیک 6 دلاره، چند روز قبلش 2 دلار، یعنی 3 برابر شده. این دست کمپانی هست، دست یک سری آدمی که با این بازی میکنن و شما اگه وارد این داستان بشید احتمال خیلی زیاد اطلاعاتش رو ندارید، نمیدونید که اینا وارد میشن خارج میشن و پولتون رو از دست میدید. پس مارکت کپ رو هم با هم دیدیم. 3 تا عامل، هر 3 تا رو اینجا این چک منفی خورد. بریم سراغ یک عدد دیگه که اون هم مهمه، PE ریشیو. بریم PE ریشیو رو قبلا بارها توضیح دادم، اما یه بار دیگه اینجا به فراخور این داستانات خیلی عامه فهم میخوام این رو هم بگم. PE ریشیو یعنی که به ازای 1 دلار درآمد یک کمپانی شما چقدر حاضرید بهش پرداخت کنید، حاضرید برای سهامش پرداخت کنید. خب این مبلغ معمولا بزرگتر از درآمد اونه. بریم در مورد اپل که خب مارکت کپش رو دیدیم، بریم ببینیم پی ریشیوش چه. پی ریشیوی اپل الان 33.92 هستش. آیا خوبه؟ آیا بده؟ این یک تحلیلی داره که اون رو هم کلی بهتون میگم. محدوده پی ای اینجا تو این جدول هست، زیر 15 یعنی ارزانه، یعنی شما این سهام رو دارید به قیمت خوبی میخرید، قیمتش ارزانه. بین 15 تا 25 یه قیمت منطقی، یعنی اپل رو شما اگه پی ریشیوش رو زیر 25 دیدید در قیمت بسیار خوبی دارید میخرید. بالای 25 یعنی شما برای انتظارات خیلی بالایی از این سهام دارید که قیمتش و درآمدش رو در آینده خیلی بالا اعلام خواهد کرد و اگر این اتفاق نیفته ممکنه که اون استاک ارزشش رو خیلی از دست بده. و یه استاک دیگه مثل انویدیا رو، همون مسائل رو که بهتون گفتم با هم دیگه چک کنیم. انویدیا میخوام الان ببینم وضعیتش چطوره. خب کاری که میکنم میرم روی 5 سال
نمودارش به شدت مثبت و به سمت بالاست. هرج اومده پایین جبران کرده و بالاتر اومده. این دو عامل، مارکت کپ بالای 4 تریلیونه، الان فکر کنم 5 شده بود، حالا نوسان داره روش. عامل بعدی پی ریشیو، پی ریشیوش 40/50، یعنی شما خیلی قیمت بالایی رو بهش میدید به امید اینکه این روند رشدش خیلی سریعه و رشدش چند برابر داره با سرعت میره بالا. اگر این کمپانی روند رشدش سرعتش کم بشه دیگه ممکن که خریدار زیادی نداشته باشه. الان همه روی اینکه این رشد سریعی داره و داره واقعا حاضرن این پول رو بپردازن، یعنی خیلی بیشتر پول بپردازن برای داشتن سهام این کمپانی. این هم در مورد پی ریشیو. عدد بعدی که اینجا برامون مهمه دیویدنده. این البته در مورد همه استاک ها نیست، استاک ها که به شما دیویدند میدند این اونجا مهم. اینجا هست که forward dividend yield. این yield برای ما مهمه، یعنی چند درصد. این 0.2%، یعنی شما از انویدیا انتظار این که ازش پول بگیرید هر 3 ماه یک بار نداشته باشید. استاک هایی که حالا این مثلا بررسی میکنیم، شوران رو ببینیم، اینجا دیویدندش رو زده 3.68%. این هم دیویدندشه که اینجا مبلغش رو میتونید ببینید و تاریخی که این دیویدند رو پرداخت خواهد کرد اینجا براتون نوشته، یعنی به شما تعلق میگیره. 17 فوریه داده دیویدندش تخصیص داده شده. این هم عدد بعدی. یه عدد دیگه هم هست که برام مهمه، دوباره بریم برای مثلا روی انویدیا که خیلی فعالتره روی اون نشون بدم. عدد 52 هفته است. 52 هفته خیلی معیار خوبیه که بدونیم استاک در چه وضعیتی، الان نزدیک اول تایم هایشه یا قیمت پایین ترشه. 52 هفته هم در همه چارت ها هست. در یاهو که اینجا میگم میتونید راحت پیدا کنید. 110 82 216 83، یعنی تقریبا تو 52 هفته بالا پایین 2 برابر فرق داره. یعنی تو 52 هفته هم $110 بوده هم 216. الان که ما داریم مثلا میخریم 198، نزدیک اون انتهای 52 هفته است، یعنی داریم قیمت خیلی بالا میخریم. و اگر دقت کنید مثلا یه خیلی زمان طولانی نه، این مربوط به همون آوریل 171 بود که اون وسط به بالا بود که برای انویدیا فرصت مناسبی بود برای خرید کردن. این هم در مورد 52 هفته. این خیلی ساده است، با همین اعداد و با همین 4 تا عدد که بهتون گفتم و با توجه به نمودار حداقل قبل از خرید یک چکی بکنید. این اطلاعات رو در هر بروکری شما میتونید ببینید. حالا یاهو فایننس رو من براتون گفتم چون برای خیلی ساده است، خیلی راحت تر میشه فهمید و مهم نیست از چه بروکری شما ترید میکنید، میتونید اونجا اطلاعات رو ببینید. در بروکرهای خودتون هم این اطلاعات هست. مثلا این بروکر موموس که من دیگه میگم خیلی از تریدام روش انجام میدم، اینجا تقریبا برامون نوشته. این هود، رابین هود، استاک هود که پی ریشیو 35 و خب الان تقریبا بالاست، دیویدند نداره، مارکت کپش 66 میلیارده، پس اینو اوکی گرفته از ما. چکلیکس بذارید، این چارتا رو چک بزنید که ببینید مناسبه برای لانگ ترم یا نه، از اون استفاده کنید. در کنار اون میتونید از همین مومو ای آی هم کمک بگیرید که مثلا در مورد هود اگر حوصله پیدا کردن پی ریشیو اینا رو ندارید، اینجا میتونید بپرسید ازش که به شما هم بده. این هم جوابشو بگیرید، اینا رو بذارید کنار هم و بتونید که ترید کنید. امیدوارم این اطلاعات به دردتون بخوره و بتونید که سودهای خوبی رو از این بازار بگیرید. بذارید ببینیم در مورد هود چه اطلاعاتی به ما میده. قیمت الانش رو میگه که 13% اومده پایین با ارنینگش که اعلام کرده. آنالیستا میگه که استرانگ بای بهش دادن. تارگت قیمت هدفش رو معمولی اوریج 105 گذاشتن، بعضی حتی 130 هم براش قیمت تعیین کردن. در مورد که هج فاندها دارن اینو خرید کردن، نگهداری میکنن و یه توضیحات دیگه میگه که به شدت والتیلیتی زیاد، خیلی بالا پایین میشه،
تکنیکال میگه اینا رو RSIش مثلا 6 همه رو براتون میگه. واقعا نعمت بزرگی اینه هوش مصنوعی مومو که من اخیراً خیلی کمک میکنه برای ترید هام. امیدوارم این اطلاعات به دردتون بخوره و بتونید که خودتون راحت تحلیل کنید و بی محابا با شنیدن اسم استاک توصیه چند نفر هایپ کردن در یوتیوب نرید سراغش. موفق باشید.